این روزا مهره های ریز و درشت ولایت برای همدیگه کارت تبریک های رنگ و وارنگ میفرستن و تلاش میکنن یه چهره همچین بفهمی نفهمی شنگول منگولی از خودشون ارائه بدن. الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. به شما نگاه کنن یا به دوربین؟ نه نمیخواد به دوربین نگاه نکنی ها، چون الان اصلا حس تماشای فیلم دراکولا نیست. همون به موجی نگاه بکنی بهتره. نمیخواد درست بشینی. اگه بلد بودی درست بشینی که نماینده مجلس نمیشدی. خلاصه در حالی که اینا دارن از این شکلکا در میارن تا طلسم شکسته رو یه جوری سر هم بندی بکنن، خود مقام عظماشون دنبال تهدیدات دشمنه. تو هم نمیخواد خیلی دور و بر نگاه بکنی. تهدید و بحران همون جلوی پاته. یکیش بحران هسته‌ای و بمب اتمه. حالا تو هی بگو ما اعتقاد به بمب اتم نداریم، به سلاح اتمی نداریم، دنبالش هم نخواهیم رفت. این چاخانه یه مشتری داشت که اونم دورش تموم شد. به جای این خالی بندی ها عمامه رو بچسب که هوا پسه. گوش کن، اگر خدایی نکرده بنزین قیمتش بالا بره، انفجار در مملکت ایجاد میشه، انفجار در مملکت ایجاد میشه. حالا آقا اومده بندرعباس تا پاسخ این بحران رو با انداختن یه ناوشکن تو آب بده. برای اینکه دزدای دریایی ناوشکن عظما رو خودی تلقی بکنن، قرار شد یه پرچم ویژن بهش آویزون بشه. شبیه حضرت عالی به عنوان نماد این ناوشکن در باشگاه بمونه. بله خدا همینجا به شما رو حفظ کنه. نمیدونم طرف این صحنه رو چقدر تمرین کرده بود، ولی خدا وکیلی جفتشون مصنوعی بازی کردن. ناوشکن جماران اولین ماموریت خودش رو انجام داد. خلاصه با کلی اهن و طلب ناوشکن عظما ماموریتی شد. یه هلیکوپتر هم روش نشست و بلند شد. یک سری هم تو اتاقاش قایم موشک بازی کردن که تو دنیای بمب خبری منفجر کنن. حالات مستقل در روی تکای باز در محله مربوط. ولی زیاد کسی تعبیرشون نگرفت. خرس آبی نظام نتیجه گرفت. ما امروز منتظر خیلی خبرها در ایران بودیم، اما آب از آب تکون نخورد. عجب ناوشکنی که حتی نتونست آب رو تکون بده. حالا این بحران هنوز جمع جور نشده بود که پرونده نقض حقوق بشر هم یقه عظما رو چسبید. جواد لاریجانی که با یک کلکسیون رسوایی و محکومیت از اجلاس حقوق بشر ژنو برگشته بود، برای اینکه صورت مقام عظما رو با سیلی سرخ نگه داره، شیر خالی بندی رو باز کرد تو تلویزیون زرقامی و گفت: و البته کشورهای بزرگی از ایران از تمام قاره ها بودن که راجع به ایران نظرات خوب داشتن. خوبه به دو نمونه از این نظرات خوب گوش کنید. La France est profondément inquiète de la situation des droits de l'homme en Iran. The United States strongly condemns the recent violence and the unjust suppression of innocent Iranian citizens. لاریجانی تو جلسه حقوق بشر انقدر گیج شده بود که دوچار یه سوال جدی شد که اونو اینجا مطرح کرد. خب کدوم پلیس میزنه؟ پلیس آلمان سفتر میزنه پلیس ما؟ پلیس ما اتفاقا بسیار پلیس محجوب و پلیس ملایم است. لاری جانی جانی کیو میخوای سیاه کنی؟ ببینم اینایی که دارن میزنن پلیس آلمان هن؟ یا اینکه نه دارن محجوب و ملایم برخورد میکنن؟ پس اگه تو چهارشنبه سوری هم مردم همینجوری محجوب و ملایم با تو و بقیه اوباش خامنه ای برخورد کردن، دیگه نپرسی چراها. جان کلام این که بدبختی های خامنه ای نه تنها تموم نمیشه، بلکه هرچی به چهارشنبه سوری نزدیکتر میشیم بیشتر هم میشه. درست مثل بدبختی فیلمبردار این صحنه که تلاش میکنه یه جوری ابعاد گروبان گارسیای نظام یعنی فیروزآبادی رو از کادر تصویر حذف کنه، ولی هر کار میکنه بازم یه تیکش باقی میمونه. میگی نه اجازه بدیم با هم نگاه بکنیم. دوربین هی میره جلو، اما بازم میمونه. دست آخر مجبور میشه بکشه عقب که حداقل چهرهشو نشون بده. خدا وکیلی این اسمش بدبختی نیست؟ هر جا میری پا میشینی باز خنده کنی بزنی قهقه، آخه وقتی تو زرد باشی شادی حالا تو سرش میزنه.